السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. استاد درباره همین چی میخواستیم سوال بتیم که قاعده بغدادی را مقصد که به طهارت خواندن یا که تعلیم دادن یعنی قاعده بغدادی به طهارت درباره همین یک میفهموندیم اون بله، قاعده بغدادی رو به طهارت درس دادن، خواندن، قپیدن ممکن است. برای آنکه غیر قرآن هم دیگر چیز هم دارد، نامش هم قاعده بغدادی است، قرآن نیست. یعنی قرآنش اگر زیاد باشد از غیر قرآنش، در این حالت به طهارت خواندن ممکن نیست. به طهارت قپیدن ممکن نیست، خواندن ممکن است، قپیدن ممکن است اگر قرآنش زیاد باشد. حالا همین قرآن هم گیرید در صحیفه های اول و در صحیفه آخرش دیگر گپا هست، گپای غیر الله تعالی هست. این قرآن در فلان جا چاپ شد، فلان چیها قرآن از نظر گذرانید، فلان نسخه چاپ شد، یا گپای غیر الله تعالی هست. لیکن کم که هست او حکم قرآن رو میگیرد. اما اگر زیاد باشه مانند کتابای تفسیرهای به طهارت قپیده خواندن ممکن است. بله. فهم خاطر همجا برادر بسیار دبای شوچیشی گفتیم راستی من هم نمیدونم، تصورات ندارم. نه که خب استاد در چیش میدرویم میپرسیم بعد هم کودکایی که مایدارم دامی مقصد که هیچی گپ نداره، مثلا 7 ساله پایون مثلا یگان بوکی نداره. برای آنها طهارت شرط نیست، خواندن گیرن قاعده بغدادی سبک گیرید.